به نام خدا. سیاهی. سالها بود که دیگر آبی در رودخانه حاشیه روستای نوری جاری نبود و در خم و پیچ‌های بیشمار مسیر رودخانه خشک خارهای بلندی رویده که به همراه وزش باد تکان می‌خوردند و گاه از جا کنده می‌شدند و پیش و آبخوران به ناکجا آبادها می‌رفتند. میرزا دو دست را در انتهای دسته بیل قرار داده بود و چانه را بر روی پشت دستها گذاشته و با آن سوی رودخانه می‌نگریست. دوران کودکی را به یاد می‌آورد که با دیگر بچه‌های روستا در خم رودخانه شنا می‌کردند. در بهار که سیلاب جاری می‌شد و رود خروشان تکه‌های بزرگ تنه درختان خشک را غلطان به همراه می‌آورد به تماشا می‌ایستاد. گاه سیلاب ماهی‌های بزرگی را به همراه می‌آورد و روستاییان در کنارهای رود با زنبیل‌های بزرگی که کاه گاوها را در آن می‌شستند به گرفتن ماهی‌ها مشغول می‌شدند. در کنارهای رودخانه مزارع سرسبز چغندر، خیار آفتابگردان و گندم و جو کشت می‌شد. باد در میان بوته‌ها می‌گشت و خنکی نسیم چهره‌ها را می‌نواخت و حس خوبی در جان می‌نشست. در زمستان‌ها در تمام خمهای رودخانه مرغابی‌های مهاجر به چشم می‌خوردند. صدای سبحان مراد پیر به گوش میرزا رسید و رشته افکار شیرین او را به هم ریخت. سر برگردان. پیرمرد سوار خر خاکستری خود بود. با صدایی که دورگه و خشن می‌نمود و کمی می‌لرزید گفت: های میرزا، امشب نوبت آبت، فراموش نکنی ها. کمی با پاشنه پا به بغل خر ضربه زد. خر چند قدمی به جلو برداشت و به میرزا نزدیک شد. پیرمرد مسیر نگاه میرزا را دنبال کرد. آنگاه آهی کشید و آرام و با تأثر گفت: یادش به خیر، چه آبی بود. وقتی تو افغانستان سد زدن خوش شد و با آهی سوزناک ادامه داد: خدا رو شکر که پدر و پدر بزرگم اون روزها نبودند که ببینند رودخونه خوش شده و الا دق می‌کردن. و بعد ساکت شد. از دور دست صدای موتور گازوئیلی آب که با وزش باد کم و زیاد میشد به گوش میرسید. میرزا گفت: چه مصیبتی بود این چاه زدن و موتور خریدن. حالا اسد موتوربون شده همه کاره. این لامصب هم که هی گازوئیل میخوره و هی خراب میشه. سبحان مراد در حالی که ترکه کوچک را به گردن خر میزد و سر او را به طرف روستا برمیگرداند گفت: ناشکری نکن، درسته که آب کمه، اما همین قدر هم که هست غنیمته. بعد از غروب نوبتته. آبو کجا میبری؟ میرزا با دست به دشت پشت قبرستان اشاره کرد و گفت: یکی دو کاسه برای خیارا، بقیه‌اش هم برای چغندرا میبرم. اگه اضافه موند برای گندم و جوها. هوا خیلی گرم شده، زمین خیلی تشنه. اگر آب بهشون نرسه کلکشون کنده میشه. بعد چرخید، بیل را روی دوش گذاشت و دنبال خر پیرمرد به طرف ده حرکت کرد. هنگام غروب باد خنکی از روی کشتزارها به طرف ده میوزید. در میانه روستا کنار مسجد محوطه خاکی دایره مانند وسیعی بود که اغلب مراسم مذهبی در آن برگزار میشد. ماه محرم، سینه زنی و زنجیر زنی و برداشتن علم و پرچم و چرخیدن در دور میدان مرسوم و رسم بود. جوانان برای نشان دادن قدرت بدنی و بردن ثواب چوب صنوبر سنگینی را که با پارچه‌های قرمز و سبزی تزیین شده بود از انبار مسجد بیرون می آوردند و در گودال وسط روستا قرار می دادند و تا هنگام ظهر آن را به نوبت برداشته و حسن و حسین گویان در حالی که با یک دست به سینه می زدند و دست دیگر را به کمر دیگری قلاب کرده بودند در محوطه می چرخیدند و مداح با حرارت سعی می کرد با صدای ضربه سینه عزاداران هماهنگ شود. وقتی صدا به اوج می رسید و حنجره ها دیگر تاب فریاد نداشت، ظهر فرا می رسید و جماعت عزاداران به طرف قهوه‌خانه قدیمی که درست پشت مسجد وزیر درختان توت و عقاقیای کهنسال قرار داشت می رفتند. قبل از آمدن آنها بر روی قالیه‌های رنگ رو رفته‌ای که از انبار مسجد بیرون آورده و گردگیری شده بود، سفره بلند بالایی پهن بود.
جماعت گرسنه به سرعت روبروی هم می نشستند و هر دو نفر در یک کاسه آبگوشت شریک می شدند. این ضیافت‌ها فقط در ایام سوگواری نبود، بلکه اگر کسی به درود حیات می گفت، در چندین نوبت به مردمی که برای تسلیت و پرسه به خانواده متوفا و درگذشته آمده بودند آبگوشت داده می شد. گاهی هم که صدای دهل و سرنا از میان میدان ده به گوش می رسید، عروسی هایی بود که در آن موقع میهمانان مرغ سرخ شده با پلو یا چلوگوش داده می شد. معمولاً در این مواقع جشن و پایکوبی و گرفتن کشتی بین جوانان تا پاسی از شب ادامه داشت. البته بعد از خشک شدن رودخانه، پیرمردان و افراد سالخورده دلسرد شده بودند و زودتر جمع را ترک می کردند و به خانه‌های خود می رفتند و سر بر بالین می گذاشتند و در رویای رودخانه پر آب به خواب می رفتند. بی‌آبی باعث شد عده‌ای جوان و حتی میان سال زمین‌های خود را رها کنند و برای کار به شهر بروند، تا اینکه یک روز بعد از ظهر ماشین جیپی به روستا آمد و چند مهندس جوان را با خود آورد. بعد از بررسی و صحبت‌های زیاد با ریش‌سفیدان، محلی برای کندن چاه معین شد و چند روز بعد دستگاه به روستا آمد. مته بزرگ بالا و پایین می‌رفت و چند هفته روستاییان به تماشای دستگاه حفاری پر سر و صدا در اطراف محل حفاری جمع می‌شدند و کمتر به قهوه‌خانه می‌رفتند. چاه کنده شد و بعد از مدتی موتور آب بزرگی بر روی سکوی سیمانی گذاشته شد. بعد از روشن شدن موتور، آب با سر و صدا و کفالود از دهانه لوله بیرون می‌زد. صدای صلوات اهالی به آسمان رفت و کودکان خود را در حوضچه جلوی لوله رساندند و با سر و صدا و شادی به شنا پرداختند. اسد موتوربان شد و همه کاره چاه. عصرها که کار جمع‌آوری حیوانات تمام شد، مردان در جلو قهوه‌خانه جمع می‌شدند. اوایل محور همه حرفا آب و چاه بود، اما رفته رفته بعد از عادی شدن صدای موتور و نوبت آبگیری، نقل شاهنامه و داستان‌های سفر مسافران به شهر دوباره در قهوه‌خانه شنیده می‌شد. رضا شوفری بود که هفته‌ای 2 بار با مینیبوس قراضه و رنگ رو رفته‌ای از مسیر روستای نوری رد می‌شد و به روستاهای دیگر می‌رفت و مسافران را به شهر می‌برد و غروب برمیگرداند. مرد لاغرندام و دهان کوچکی داشت. روی لبش شکاف عمیق بود که به همین دلیل به او رضا لب شکری می‌گفتند. چانه گرمی داشت. چون به روستاهای زیادی رفت و آمد می‌کرد، حرف‌های تازه و زیادی برای گفتن داشت و هر وقت فرصت می‌کرد داستان‌هایی از اجنه و جن برای اهالی تعریف می‌کرد. اغلب پیرمردان و کهنسالان با تکان دادن سر قصه‌های او را تایید می‌کردند و جوانانی که به تازگی در جمع مردان روستا پذیرفته شده بودند با چشمانی از حدقه در آمده به قصه پردازی و خیال بافی او گوش می‌دادند. و رضا لبشکری که می‌دید مورد توجه دیگران قرار دارد، در سکوت قهوه‌خانه هر چه می‌توانست بر آب و تاب ماجرا می‌افزود، به طوری که در میانه شب که مردان به خانه‌های خود می‌رفتند، بدون اینکه دیگران بفهمند، ترس بر همه وجودشان نشسته بود و سعی می‌کردند با هم همراه شوند. و همین که از هم جدا می‌شدند، با سرعت و گاهی هم با حالت دویدن به طرف خانه خود می‌رفتند. عجیب این که رضا لبشکری از قصه هایی که در ذهن خود بافته و برای دیگران تعریف کرده بود هراس داشت و شبها که مجبور می‌شد در دهکده بماند، درهای مینیبوس خود را قفل می‌کرد و روی کاناپه عقب مینیبوس سر خود را با پتو می‌پوشاند و با هراس به خواب می‌رفت و کابوس می‌دید. میرزا پیل خود را برداشت و در جاده خاکی و به طرف مزرعه به راه افتاد. مزرعه او در پشت تپه قرار داشت که اموات روستا را در آنجا دفن می‌کردند. روزها که از کنار تپه قبرستان رد می‌شد، هیچ گونه واهمه و ترسی نداشت. اما شبها که مجبور بود برای آبیاری از زمین از کنار قبرستان بگذرد، وهم عجیبی در دلش احساس می‌کرد.
در این گونه مواقع برادرانش را ناسزا می گفت. البته در دل که چرا مزرعه پشت قبرستان را در تقسیم ارث پدری به او دادند. گاهی به پیرمردان و درگذشتگان نفرین میکرد و با خود میگفت آخر لا مروت ها، مگه زمین کم بود که اومدین قبرستون رو روی این تپه درست کردین؟ مرده رو هر جا دفن کنی اعتراضی نمیکنه که. کنار رودخونه چه عیبی داشت؟ وقتی از کنار قبرستون رد میشد اصلاً جوی آب که دامن تپه را دور میزد نگاه نمیکرد. تند و عجول میگذشت و سعی میکرد زودتر از حریم تپه قبرستان عبور کند. صدای زوزه باد بر روی بوته‌های خار رویده بر گورهای قدیمی آوای شیاطین را برایش تداعی میکرد. درختان بید مجنون که در کنار جوی آب رویده بود به آرامی شاخه‌هایشان را به باد می‌سپردند. گویی ساحره‌های پیر از آمدن میرزا خوشحال بودند تا با شاخه‌هایشان او را بگیرند و به درون تاریکی و ظلمت بکشانند. میرزا نفس را در سینه حبس می‌کرد و با شتاب و تند با قدم‌های بلند سعی می‌کرد از حریم تپه عبور کند. همین که میرزا به آخرین خم جوی آب که از کنار تپه می‌گذشت رسید، در جا میخکوب شد. آنچه چشمانش می‌دید را باور نمی‌کرد. در زیر نور ماه چشمانش را تنگ کرد. سر را به جلو برد و سعی کرد بهتر در تاریکی به جلو نگاه کند. موجودی گوش پشت درست در میان جوی آب نشسته بود و حرکتی نمی‌کرد. پاهای میرزا شروع به لرزیدن کرد. سیاهی تکان نمی‌خورد. او جلوی آب را گرفته بود. صدای شرشر آب که به رودخانه خشک وارد می‌شد به گوش می‌رسید. انگشتان میرزا از بس که دسته بیل را فشرده بود درد می‌کرد. برگشت و ناامیدانه به پشت سر نگاه کرد. آخرین نوری که از خانه‌های روستا دیده می‌شد در پس تپه گم شده و تاریک شده بود. ناخودآگاه حرفای رضا لبشکری را به یاد آورد. احساس کرد موجود گوش پشت به او می‌نگرد. دوباره دسته بیل را با پنجه‌هایش فشرد. آب در حال هدر رفتن بود. شروع به خواندن دعا و بسم الله کرد و همه آنها را به طرف سیاهی فوت می‌کرد. اما موجود خبیث از جایش تکان نمی‌خورد. آب اگر به زمین‌هایش نمی‌رسید، همه جالیز و خیار و چغندر و گندم و جوش در گرما می‌سوخت و از بین می‌رفت. با یأس دوباره نگاهی به پشت سرش و به طرف روستا انداخت. اگر معجزه‌ای می‌شد و یک نفر به آن طرف می‌آمد، اما به خود نهیب زد خاک بر سر. کی این موقع از شب از خانه بیرون میاد؟ اونم این طرف قبرستون. تنها دلگرمیش بیل فیل نشانش بود که 2 سال قبل از شهر خریده بود. صدای شرشر و هدر رفتن آب به گوشش مثل پاره شدن رگ‌هایش بود که خون از آن فوران می‌کرد. جواب زینت زنش را چه بدهد؟ سعی کرد فریاد بزند، اما ته گلویش به شدت خشک شده بود و صدایی از حنجره‌اش بیرون نمی آمد. یک دفعه تصمیم گرفت به ده برگردد و چند نفر را با خود بیاورد. اما وقتی چشمش دوباره به تپه قبرستان افتاد، منصرف شد. گویی چندین عفریته با موهای پریشان در باد منتظر بودند تا او را بربایند. مایوسانه و با ترس دوباره به سیاهی که با جسارت در میان جوی آب خوابیده بود خیره شد. با تمام وجود از ته دل فریاد کشید. بیل را بالا برد و یا الله گویان به طرف سیاهی دوید. ماه غروب کرده بود. تاریکی همه جا را پوشانده بود. به هیکل بزرگ سیاهی رسید. محکم بیل را به کمر آن کوفت. صدای بلندی برخاست. بیل به طرف عقب برگشت. میرزا از این حمله پشیمان شد. به سرعت به عقب برگشت و فرار نمود. پاهایش شروع به لرزیدن کرد و بیهوش بر زمین افتاد. خورشید بالا آمد و روز دمید. صبحان پیر با اعصاب کمر میرزا زد و غرید. خاک بر سر، همه شب آب به رودخانه هرز رفته، تو اینجا خوابت برده. میرزا لرزان بلند شد. نمیتوانست حرف بزند. زبانش به کام دهانش چسبیده بود. با صدای خورخور که به زحمت از ته گلویش در می آمد به طرف سیاهی اشاره کرد. صبحان در حالی که افسار خرش را میکشید گفت وامونده فرار کرده بود. پالونش رو انداخته تو جوب. پاشو بیا اونو دریاریم. خیس و سنگین شده. تنهایی نمیتونم اونو روی خر بذارم. میرزا فقط توانست بگوید پالون خر؟ تمام.